شب 26 ینور در یک حادثه فوجیه بار در ناحیه سردن اختوبینسک ولایت ولگراد روسیه 6 شهروند تاجیکستان بر اثر زهرآلود شدن از دود جان باختند. جسد این 6 مهاجر تاجیک را که در خواجگی دهقانی و فرمری کاستیتسک به پرورش میوه و سبزیجات مشغول بودند از درون یک گرمخانه پیدا کردند. در این فاجعه تنها یک نفر زنده مانده است. مهاجر 39 ساله از تاجیکستان را در حالت وزنین به بیمارستان شهری کلینیکی یوری تاجیلی رقم 25 شهر ولگراد بردند. در کمیته تندرستی ولایت ولگراد به نشریه محلی گراتسکی ویستی در شهر این فاجعه گفتند دودبرار گنراتور گرم دهنده از کار برآمده است. در نتیجه 7 نفر همه شهروندان تاجیکستان آسیب دیدند. از این شمار 6 نفر همه مردها سالهای تولدشان 1985 1992 2000 2001 و 2002 هنوز تا رسیدن ماشین های یوری تاجیلی به هلاکت رسیدند. یک مرد دیگری سال تولدش 1983 به بیمارستان رقم 25 انتقال داده شد. نمایندگان کمیته تفتیشات و مأموریت ناحیه سردن اختوبینسک نیز به جای فوجیه رفتند. نیکولای پاترین رئیس ناحیه که نیز در جای حادثه قرار داشت برخی جزئیات بیشتر این فوجیه را به نشریه گراتسکی ویستی گفت بنا به معلومات اولیه 6 کارگر خارجی زادگان تاجیکستان در حدود خواجگی فرمری در گرمخانه کار میکردند. در آنجا گنراتور که هوای گرم میداد به کار درآوردند. کارگران در داخل گرمخانه بودند که با پلانکه محکم پوشیده شده است. آنها در آنجا خلطه‌های خاک را جابجا میکردند. به سبب هنوز نامعلوم گنراتور از کار برآمده است و کارگران به علت زهرآلود شدن از دود هلاک شدند. خواجگی دهقانی که در آن فاجعه روی داد به برادران اندری و رستسلاو کاستیتسک ها تعلق داشته است. هر سال بیش از 1 میلیون نفر یا تقریبا نصف اهالی قابل کار تاجیکستان با مقصد تأمین روزگار خانواده های خود به روسیه به مردکاری می روند. هر سال در روسیه بیش از 1000 نفر از مهاجران تاجیک به علتهای گوناگون ترک این دنیا می کنند. فلاکت‌ها در جای کار و جای زیست یکی از علتهای عمده مرگ مهاجران تاجیک در روسیه به شمار می رود.